امروز یک خطبه ای بخوانم که همه جهان حساب کتاب به دستش می آید. اولا اون چی بحث اتم بی که مذاکره کرده بر سر اون بسته چی مشکه مشتلق چی اون چی ها استکبار استکبار شما که خودت ادعا کردی که بسته مشتلق می دهه پس سر نداده پس بخواه علکه ادعا بازه کنه پس مزدور معلوم کرده که داره دروغ میگی. پس تو با خودت دروغگو گفته این بعد این بنوا بدبخت زهفره فرمانده سپاه تهدید میکنه که تنگنه میبندم اونه کشت هم به حساب نمیآوره. بابا منطق داشته باش منطق داشته باش دو تا میشود چه؟ چهار تا خیلی میشه پنج تا تو که از تنگنه میترسی و من معلوم کرده که اصلا علم و علوم نظامی نداره سربازه درفتی برو به خودت از زیر نظام کن برو به خودت قدم رو کن تو هم بس از اون تا درست درست به من نگاه نینداز پرونده تو دست منه بعد بدبختی بنوا تو همانه که نظر کرده بودی که اگر مدرسه راحت میدهن یک گوسپند قربانه میخونه بعد گفتی که پدر رو به هم میفرستن چه؟ مشهد بعد اونان سالا قطبات کرده سر پدرت را بریدی یک گوسپند سوار تاکسی با کردی فرستاد مشهد بدبختی بنوا. اما میگفتم از چه؟ بله یادم رفت یادم نان سخته مهم نبوده حتما دیگه هر سرتی پشت اینه که آدم نباید یادش نگه داره. ها گفتم سرتیپت یادم ما گلده یادم آمد از جلیلی میگفتم سیاست ما همان سیاست زمان جنگ اون زمان موج انسانی میفرستاده الان انسان موج فرستاده و میجلیلی خاک بسرش که به اندازه خودم هم نمیفهمد البته خراب کردیم چه؟ بشر جایز الخطا است چه میرسد به مقام عظما چه؟ جایز الخطا یعنی چه؟ جایز الخطا یعنی اگر خطا میکنی جایزا میگیری حالا بگذاریم از اینجا اونم سارا بس ایزی اونطور حالا من خنده نزن قهقله قهقله پرونده تو دست من بد بختی بنوا تو همانه که بستنی کیم دادن به چی میخوری گذاشتی لاینان سیخش رو کشیدی بیرون بد بختی بنوا آخه اون سیخ که آهنالت نیست که نخوری با چوب نازش درسته میکنند که با همان بخوری ذهنم گتمش همه سخنران ها شنونده دارن ما هم شنونده داریم ها شانسی چی نداریم در گولکشی هم که یک بار شرکت کردیم شش ماه زندان برنده شدیم اونان سرا سر ولی فقیه اینه حذفه میکنی مگر فوتبال بازی میکنی حالا این ولی فقیه که پاسه شما را نمیتواند بگیرد رویتان زیاد شده همه این چی جای خمینی سیدال احمد خودش خیلی خش بسری برای ما بود حالا این رو هم حذف میکنی بعد حساب شده نمیکنی که چقدر خش بسری میشدی برای ما برای شما همان راهل خوب بود که یک خرناس میکشیدی همه خودی ها از ترس رنجش هم میشد مثل روشور دیگر ببین اون وقت بقیه چکار میکردی ها استکبار چه صحبت منطقی زدم قلمت لال شد زخرف نیست آیا خودت زخرف میگویی خیلی مکن که به عرایزم تحمل کردی مرکت باشه